آیا زود خسته میشید؟ سرگیجه دارید؟ دست پایتان همیشه سرد است؟ اینها میتواند نشانی کمخونی باشد. سلام دوستای عزیز، وقتتان بخیر. امید که هر جای دنیا که باشید، در هر گوشه و کنار دنیا که باشید، از صحت کامل برخوردار باشید. با من مریم قیومی از کانال میدویت مریم. دوستای عزیز، امروز میخواهم در مورد یک مشکل بسیار شایع یا یک مرض بسیار شایع که کمخونی است در مورد ازی صحبت میکنم. البته وقتی که میبینین شما بسیار خسته هستین، رنگتان پریده است، وقتی که استراحت میکنین با استراحت خستگیتان رفع نمیشود، پس میتونه یکی از علائم کمخونی باشه. شما تا آخر ما را بیننده باشید تا ای که بفهمید که آیا واقعا مشکلتان کمخونی است یا خیر. خب دوستای عزیز، حالا بیاید بفهمیم که کمخونی چیست. کمخونی حالتی است که حجرات سرخ خون یا هموگلوبین چی میشه؟ پایین میه. وقتی که هموگلوبین یا در خون هموگلوبین یا غلظت هموگلوبین در سطح خون که پایین میایه و این هموگلوبین چی وظیفه داره؟ هموگلوبین وظیفه داره که بر خون یکی که رنگ سرخ میده و دیگه وظیفه اصلی و وظیفه مهمش هموگلوبین ای است که اکسیژن به تمام اعضای بدن میرسونه. وقتی که این وظیفه داره که حجرات اکسیژن البته که به تمام اعضای بدن برسانه و این باعث میشه که بدن ما رفرش یا تازه نگه داشته میشه. وقتی که اکسیژن به تمام اعضای بدن رسونده میشه، وقتی که هموگلوبین خون پایین آمد، یعنی کمخونی به وجود آمد و این چی میشه؟ باعث علتهای مختلف مثل سرگیجی یا ای که بیحالی یا ای که حالت کسالت و یا ای که وقتی که هرچی استراحت میکنیم باز هم خستگی رفع نمیشه. خب دوستای عزیز، حالا فهمیدیم که وقتی که کرویات سرخ خون یا هموگلوبین خون وقتی که پایین میره چی میشه؟ ما مبتلا به کمخونی میشیم. و دیگه ای که کمخونی، انواع شایع کمخونی باید بفهمیم. یک کمی باید در مورد ازی میگم و این میتونه انواع شایع کمخونی میتونه از ناشی از فقدان آهن باشه یا یک فقر آهن یا کمبود آهن که میگیم. میتونه از باعث کمبود آهن باشه، میتونه از باعث کمبود فولیک اسید باشه، میتونه از باعث کمبود ویتامین B12 باشه و بعضا میتونه باعث بعضا مریضی های معده یا یک زخم های معده که خونریزی میده و این خونریزی خفیف یا خونریزی مزمن میداشته باشه، این آیسته آیسته با آیستگی به کمخونی مواجه میشه شخص. و دیگه میتونه در نزد خانم ها از سبب فریوت بسیار شدید این میتونه باعث کمخونی شوه یا یک نوعی از کمخونی میتونه باشه. و دیگه همچنان میتونه از این که ارثی باشه، یعنی از مادر کمخون یک طفل کمخون به دنیا بیایه، یعنی از مادر به طفل به ارث میرسه و این میتونه که کمخونی ارثی باشه. خب دوستای عزیز، حالا باید بفهمیم که چگونه اعراض علائم نشان میده وقتی که ما به کمخونی مبتلا هستیم. بدن دوستای عزیز یک حالت داره، به یک سیستم عیار شده، یعنی خداوند ایره بسیار به سیستم خوب طراحی کرده، بسیار به سیستم عالی طراحی شده بدن. وقتی که میبینه یک چیزی یا یک خطر برش میایه و این بدن خودش ما را آگاه میسازه. بدن خودش یعنی وقتی که چیز یک اعراض علائم بر ما نشان میده که میگه که من در حالت مریضی روان هستم، بدن خودش با ما حرف میزنه و میتونه باشه این یکی از اعراض علائمش خستگی است. وقتی که
ما استراحت میکنیم. وقتی که خسته هستیم در حالت عادی، در حالت نرمال، مثلا زیاد کار میکنیم و یا که روز زیاد فعالیت داریم و چیزا، وقتی که ما استراحت میکنیم پس دوباره رفرش میشیم یا تازه شده بیدار میشیم. وقتی که ما با استراحت خستگی رفع نمیشه و اعراض علائم یکی از کمخونی هم خستگی است. خستگی دارین و یک ضعف بیحالی در سر آدم میاد یا سرگیچی و سردردی های شدید میتونه باشه و سردردی خودش یکی از اعراض علائمش است. و همچنان تپش قلب، یعنی ضربان قلبتان زیاد میشه. وقتی که ببینین وقتی که چیز خون در بدن کم میشه، حجم خون که در بدن کم شد، قلب میخواد به تمام اعضای بدن برسانه. خون البته خون به تمام اعضای بدن برسانه و این زیادتر بیشتر میخواد کار کنه که به تمام اعضای بدن خون برسانه. به خاطر ازی چی میشه؟ تپش قلب بیشتر میشه البته و دیگه میتونه در حالتهای بسیار شدید باشه، ضعف سر انسان بیایه و این از بسیار شدیدش، یعنی بسیار شدید کمخونی داشته باشه، کس ضعف میکنه یا ای که ضعف میگیم یا ای که بیهوش میشه یک شخص و در قسمت سینیش بسیار درد شدید احساس میکنه. و همچنان میتونیم ببینیم که مثلا از زیر چشم، یعنی قسمت های چشم البته سفید میشه. البته رنگ ناخنا در حالت عادی گلابی رنگ است نه، و وقتی که میبینیم سفید میشه و دیگه کف دسته که میبینیم خاصف و یا که سفید رنگ میشه و اینا کلش اعراض و علائم کمخونی میتونه باشه. وقتی که شما دیدین چونین اعراض علائم در وجودتان است، در بدنتان این قسم اعراض علائم میبینین، پس لطفاً به زودترین فرصت به مرکز صحی نزدیکتان و یا که به دکتر مراجعه کنین. یک بار یک معاینات خون عمومی، یک RBC انجام بدین تا که از صحت خودتان آگاه باشین که در کدام حالت هستین. وقتی که این حالت را میبینین به زودترین فرصت به دکتر مراجعه کنین. وقتی که خسته میشین و خستگیتان با استراحت البته رفع نمیشه، به شکل نرمال البته استراحت خودش 7 الی 9 ساعت به یک شخص کلان سن یا کاهل خودش کفایت میکنه، یعنی 7 الی 9 ساعت به طور نرمالش است. وقتی که میبینین از 9 ساعت هم گذشته شما استراحت میکنین اما باز هم خسته هستین و سرحال نمیشین، وقتی که میبینین با وجود از اینکه 12 ساعت هم استراحت کردین خستگیتان رفع نمیشه، پس به دکتر مراجعه کنین دوستای عزیز و میبینین که ضربان قلبتان زود میزنه و به اصطلاح طبی برش تاکیکاردیا میگن یا تاکیکاردیا که این چی است؟ از باعث نارسایی، از باعث کمخونی است که خون به قلب، خون به تمام بدن هرچی زودتر پمپ کرده رئیس و به تمام بدن نمیرسه به خاطر ازی که خون کم است. و یا یکی که میبینین نفس تنگی دارید، یا یکی که میبینین که در خانم ها البته میبینین که بسیار شدید وقتی پیریودتان بسیار شدید خونریزی دارید، و یا یکی که میبینین البته وقتی که در مواد غایطیتان یا اما تشناب کلانتان رنگش یا سیاه رنگ است، یا یک که خودتان متوجه میشین که همراه با خون است و در این حالت ها شما زودترین فرصت به دکتر مراجعه کنید. و در نزد خانم های حامله و میبینین که ضعفیت سرتان میاد و شما هم به زودترین فرصت به دکتر مراجعه کنین. و دیگه در نزد کودکایتان متوجه میشین که کودک کم اشتها شده، باید شما یک بار به صفت یک مادر او را انالایز کنین و یک بار متوجه ازی باشین که میبینین کودکتان اشتهایش چگونه است.
یک قسم نباشین که بی توجه در مقابل کودک نباشین. بر کودکا کمخونی خیلی خطرناک میتونه باشه. وقتی که کمشجاس نگوین که خب خیره دیگه، یک وقت دیگه اشتیاش پیدا خواهد شد یا دیگه خواهد شد، میبینین که کودکتان به اشتها شده و کم اشتها شده، ایره به زودترین فرصت به دکتر مراجعه کنین و یک بار یک آنالیز عمومی یا یک معاینات عمومی خون نزدش انجام بدین تا فهمیده شود که کمخونی نداشته باشه. خب دوستای عزیز، الان ما فهمیدیم که کمخونی چی بوده. کمخونی از باعث پایین آمدن حجرات سرخ خون و همچنان از باعث پایین بودن هموگلوبین خون میتونه به وجود بیایه. و بعد از اون ما در مورد انواع شایش فهمیدیم که چندین نوع بوده کمخونی و بعد از اون فهمیدیم که کدام امراض علائم در وجود خود در بدن خود داشته باشیم ما باید زودترین فرصت به دکتر مراجعه کنیم. و بعدش حالا باید بفهمیم که یعنی خود امی کمخونی، البته ما قبل از ای که کمخونی ما رو بگیره چگونه ما وقایه کنیم. وقایه خودش بهتر است دویست. پس ما قبل از اینکه کمخون شویم وقایه کنیم، ما میتونیم توسط رژیم غذایی سالم، توسط زندگی کردن صحی میتونیم که وقایه کنیم. البته میتونیم از غذاهای مملو از آهن مثل سیب، گوشت سرخ، جگر و دیگه میتونه ماهی، گوشت مرغ، اینا غذاهایی هستند مملو از آهن و دیگه سبزیجات سبز برگدار مثل پالک، کاهو و دیگه میتونیم از حبوبات مثل عدس یا لوبیا، از اینا در زندگی روزمره خود استفاده کنیم تا به طور صحی ازشان استفاده کنیم تا بتونیم از کمخونی وقایه یا جلوگیری کنیم. وقتی که ما غذاهای مملو از آهن میخوریم، به خاطر جذب آهن باید از ویتامین C استفاده کنیم یا همراه غذا. ویتامین C میتونیم همراه غذا لیمو استفاده کنیم، یعنی لیمو خودش ویتامین C داره و این به خاطر جذب آهن بر ما کمک میکنه. و دیگه ما میتونیم البته ما نباید وقتی که غذاهای مملو از آهن میخوریم نباید از دفعتاً بعد از غذا خوردن از چای استفاده کنیم. به خاطر چی؟ البته یک نیم ساعت بعد از او 20 دقیقه یا نیم ساعت یا یک ساعت بعد از او چای نوشجان کنین. به خاطر چی؟ به خاطر که چای خاصیت داره که آهن در وجود جذب کردن نمیمونه و ایره در بیرون اطراح میکنه. از او خاطر ما وقتی که غذای مملو از آهن استفاده میکنیم باز چای یا یک قهوه را به زودترین فرصت نوش جان نکنیم. دوستای عزیز، کمخونی یک مشکل شایع است اما قابل درمان است. وقتی که دیدین چنین اعراض علائمی که گفته شد داشتین، به زودترین فرصت به دکتر مراجعه کنین و یک معاینات خون عمومی بدین که فهمیده شود که کمخونی دارین یا خیر. و دیگه میتونیم بگوییم که خود سرانه هیچ وقت دوا استفاده نکنین دوستای عزیز. و همچنان شما ایره بفهمین که سلامتی بهترین ثروتتان است.